درود دوستان نازنینم، بهار عسکری هستم و با یک آموزش فوق‌العاده زیبای دیگه در خدمتتون هستم. قراره بهتون این سبد بسیار جذاب و آموزش بدم که حالا خالیش کنم بهتون نشون بدم چقدر خوشگله و فقط پرش کردم که ببینید چقدر میتونه کلا چیزهای مختلف توش بذارید و چقدر گنجایش داره و شما میتونید تو هر سایزی اینو باف بزنید. بهتون آموزش دادم که سایزش رو تغییر بدید طبق نیاز خودتون. میتونید توی 3 سایز اینها رو باف بزنید، از سایز کوچیک، متوسط و بزرگ توی هم ستایی داشته باشید یا تعدادش رو حتی بیشتر بکنید. خیلی خیلی کاربردیه. میتونید ارتفاعش رو تغییر بدید و به اندازه مورد نظر خودتون بافت این سبد بسیار زیبا رو داشته باشید. میتونید با متریال مختلف، نخهای متفاوت باف بزنید. من از نخهای مکرمه 3 میلیمتر استفاده کردم که مکرمه های نیم تاپ هستش. 2 کلاف استفاده شد و برای این سایزی که من باف زدم که سایز نسبتاً بزرگی هستش. بافت دیوار بسیار زیبا هست. شما میتونید دیواره رو بدون اینکه تا بکنید داشته باشید و بعد دستای چرمی بهش وصل بکنید یا دستای چوبی و خیلی کاربردیه. و توی آموزش خدمتتون عرض کردم که چطور کفی رو استحکام سازی هم بکنید اگر دلتون بخواد که این کاری باشه که حالت محکم تری داشته باشه. و پترنی که بهتون آموزش دادم یه پترن خیلی خوشگله و لبه کار رو من برگردون در نظر گرفتم که در نهایت کارمون خیلی خیلی زیبا بشه. کاربرد این سبد میتونه مثل ابتدای ویدیو که دیدید من کانوا توش گذاشتم، میتونه پلاستیک بذارید، برنج توش بریزید و داشته باشید. برای گردو خیلی خوشگله، برای آجیل میتونه تو سایزهای مختلف داشته باشید و اینها رو توی کابینت ها یا روی قسمت کانتر داشته باشید و کارایی خیلی متفاوتی داره. حتی میتونه به عنوان کاور گلدون میتونید ازش استفاده کنید و گلدون ها رو توش بذارید. دیگه این به خودتون بستگی داره. من آموزشش رو کامل در اختیارتون قرار میدم و شما هر جور دلتون بخواد میتونید کاربری این سبد رو تغییر بدید. در هر صورت تو هر سایزی هم قابل بافت است و با هر نخی. اگر بخواین این بافت ایستاده تر باشه میتونید از نخهایی مثل نخهای رافیا یا مکرمه هایی که پلی استر هست و ایستایی بهتری داره استفاده بکنید، یا اینکه از نخهایی مثل نخ تریکو استفاده بکنید یا نخهایی که شبیه نخ تریکو هستن ولی نازکتر هستن. میتونید استفاده کنید که ایستایی کار بهتر باشه. ولی من این مدل بافت رو با این نخهای پنبه‌ای خیلی دوست دارم چون که خیلی حس جالبی دارن و به نظرم خیلی زیبا هستن. در هر صورت مهم این هست که شما این بافت رو یاد بگیرید و برای خودتون باف بزنید. یه نکته دیگه هم هست که شما اگر این کار رو خیلی بلندتر ببافید، ببینید اگر مثلا اینو به شما آموزش دادم قدش رو بلندتر بکنید، میتونید بهش دستای کیف وصل بکنید و اینو به عنوان کیف استفاده بکنید. پس کاربرد بسیار متنوع. مهم اینه که شما آموزش رو اصولی داشته باشید. خب قبل از اینکه بریم آموزش رو با هم شروع کنیم ازتون میخوام که حتما این ویدیو رو لایک بکنید، کانال رو سابسکرایب بکنید و همچنین بافت رو بزنید و این آموزش رو فقط و فقط از طریق کانال یوتیوب هم دریافت بکنید چون این آموزش برای آموزش های یوتیوب ضبط شده. خب من برای این بافت همونطور که خدمتتون عرض کردم از این نخها استفاده کردم که توی آموزش سبد آویز هم از همین نخ استفاده کرده بودم. قلابی که استفاده میکنم قلاب شماره 4.5 هست. حتما از یه مارکر هم برای مشخص کردن ابتدای رج استفاده کنید. خب ببینید بچه ها، ما چون لبه کار رو میخوایم برگردونیم، من کفی رو 9 تا پایه با 9 تا پایه شروع میکنم. شما میتونید این کفی رو با 8 تا پایه هم شروع بکنید. چون که من سبدهای متفاوتی رو میخوام بهتون آموزش بدم، تصمیم گرفتم که برای هر کدوم کفی متفاوتی بهتون آموزش بدم که شما آشنایی بیشتری پیدا بکنید با مدل های مختلف کفی ها. برای این من با 9 تا پایه شروع میکنم و در نهایت 2 رج آخر رو بهتون میگم چطور باف بزنید که کارتون صاف بشه. پس اگر من این باف رو با 9 تا پایه شروع میکنم
میکنم برای قسمت مرکز، دلیلش این هست که مدل های مختلف کفی رو شما میتونید باف بزنید و اگر دلتون بخواد میتونید با 8 تا پایه باف بزنید. خب اول یه ماجیک رینگ میزنیم و توی ماجیک رینگ 9 تا پایه کوتاه میبافیم. خب به این صورت که یه زنجیره میزنم که کار فیکس بشه نخ روی این حلقه ماجیک رینگ و 9 تا پایه کوتاه توش میبافم. به این صورت ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 و این هم از نهمین پایه کوتاه. پس ما 9 تا پایه کوتاه داریم. خب توی ماجیک رینگ نخ رو میگیریم و میکشیم، جمعش میکنیم. حالا میخوایم رج 2 رو شروع بکنیم. بچه‌ها بافت گرد بافی ها متفاوت هست. گرد بافی اصولی و استاندارد داریم که من 2 مدلش رو تا حالا توی همین کانال بهتون آموزش دادم. مدل های مختلف گرد بافی معمولی هم داریم. ما این بافت رو گرد بافی معمولی میکنیم و در نهایت یه بافت تقریبا چون 9 تا پایه داریم 9 ضلعی میشه در نهایت و 2 رج آخر رو خدمتتون عرض میکنم. 2 و 3 رج آخر رو شما چطور بافت بزنید که بافتتون برای این مدل سبد زیبا بشه. خب الان میام توی اولین پایه قلابم رو وارد میکنم و 2 تا پایه میبافم. توی این رج 9 تا پایه به 18 تا پایه تبدیل میشه و هر کدوم از این پایه هایی که من باف زدم توش الان باید 2 تا پایه کوتاه ببافم. ببینید یه دونه پایه و اولین پایه رو مارکر میذارم. بافتمون اسپایرل هست، بس نمیزنم و همینطور بافت رو انجام میدم. ببینید یه دونه پایه توی اولین پایه باف زدم و دومین پایه رو هم توی همین پایه باف میزنم و نخ اضافه رو هم که دیگه دارم با بافتم مخفی میکنم. خب 2 تا پایه بافتم. حالا میام تو پایه بعدی 2 تا پایه میبافم. خب و همونطور که خدمتتون عرض کردم دوستان نازنینم، ما توی هر رج 9 تا پایه اضافه میکنیم. خب چون که بافتمون با 9 تا پایه شروع شده بود. خب و بافتمون گرد بافی معمولیه. اینکه حالا افزایش ها رو کجاها انجام بدیم، افزایش ها روی هم میفته و همونطوری که خدمتتون عرض کردم به این دلیل که من تصمیم دارم سبدهای متفاوتی رو بهتون آموزش بدم، این مدل کفی رو دوست داشتم که بهتون آموزش بدم. حالا شما دوست دارید میتونید مدل های مختلف گردبافی که بلد هستین رو طبق سلیقه خودتون اجرا بکنید. همونطور که گفتم مجدد تاکید میکنم که میتونید با 8 تا پایه گردبافی رو شروع بکنید، هیچ اشکالی نداره. خب حالا من الان بافتم رو انجام دادم، نخ رو هم یه رج لابلای بافتم مخفی کردم و الان 18 تا پایه دارم. خب رج سوم میام پایه اول رو تک میبافم. ببینید پایه اول یه دونه پایه کوتاه میبافم، مارکر رو حتما بذارید و پایه دوم رو افزایشی میبافم. مجدد تک و افزایش، پایه تکی و بعد پایه بعدی افزایش و این باف رو 9 مرتبه تکرار میکنید. در انتهای رج 3 27 تا پایه دارید. خب بچه‌ها این بافت به همین ترتیب اجرا میشه، یعنی شما این رج یه دونه تکی بافتید، بعدیش افزایش و 9 مرتبه تکرار میشه. رج بعدی 2 تا تکی میبافید، یه دونه افزایشی و همین باف 9 مرتبه تکرار میشه. رج بعدی 3 تا پایه تک میبافید و بعد افزایش رو اعمال میکنید و 9 مرتبه این باف تکرار میشه. رج بعدی 4 تا پایه تکی میبافید و این باف رو به همین ترتیب انجام میدید تا 2 رج مونده به انتهای بافتتون که گرد بافیتون تموم بشه. همونطور که خدمتتون ابتدای ویدیو عرض کردم شما میتونید سایزهای مختلف کفی رو باف بزنید و بعد بافت رو وارد دیواره بشید و سایز دیواره رو هم طبق
سلیقه خودتون تغییر بدید. مثلا یه سبد بزرگ، سبد متوسط، سبد کوچیک یا چند تا سایز تو هم خیلی کاربردی هست، میتونید تو کمدتون داشته باشید و هر کدوم از سایزها نیاز داشتید ازش استفاده کنید. خب رج سوم رو هم بافت زدم، وارد رج چهارم میشیم. من این رج رو هم براتون توضیح میدم که بافتش رو خوب یاد بگیرید دیگه، به راحتی میتونید باف رو انجام بده. ببینید رج 4 2 تا پایه تک میبافیم، یه افزایشی تک تک افزایشی و 9 مرتبه این باف تکرار میشه. خب رج بعدی 3 تا پایه تک، یه افزایش داریم 9 مرتبه تکرار میشه. رج بعدی 4 تا پایه تک، یه افزایش. رج بعد 5 تا پایه تک، یه افزایش. رج بعد 6 تا پایه تک، یه افزایش. و این الگویی که خدمتتون عرض کردم باید 9 مرتبه تکرار بشه. یعنی الان من باید 2 تا پایه تک ببافم، خب، و بعد اینجا افزایشش رو اعمال بکنم. خب حالا اینو یه مرتبه انجام دادم، دوباره یک پایه تک، یک پایه تک که شد 2 تا پایه تک و بعد افزایش. و افزایش ها توی این مدل بافت روی پایه دوم افزایشی رج قبله. یعنی اینجا که من 2 تا پایه بافتم توی یک دونه پایه، روی این پایه رج بعد افزایشش انجام میشه. و این الگوهایی که خدمتتون عرض کردم 9 مرتبه تکرار میشه. عملا توی هر رج 9 تا افزایش داریم و تعداد پایه هاتون 9 تا 9 تا اضافه میشه. مثلا رج اول 9 تا، رج دوم 18 تا، رج سوم 27 تا، رج چهارم میشه 36 تا، رج بعدی میشه 45 تا. همینطور 9 تا 9 تا تعداد پایه هاتون افزایش پیدا میکنه تا 2 رج مونده به انتهای بافتتون شما افزایش رو انجام میدید. ببینید عزیزان، حالا در ادامه من این باف رو برای شما ضبط کردم و تا اینجاها که باف زدم افزایشی رو انجام دادم، من الان 2 4 6 8 10 و 12 تا رج باف زدم. خب و بعد 2 رج آخر رو من افزایش ندادم که توی آموزش در ادامه بهتون گفتم که چه کار بکنید. بعد وارد دیواره میشیم و بعد بافت دیواره رو انجام میدیم. خب دوستان نازنینم، من بافتم رو تا اینجا انجام دادم. ببینید 2 رج آخر رو، این 2 تا رج رو بدون افزایش بافتم، چون که ما با 9 تا پایه شروع کرده بودیم. اگر این 2 رج رو ساده بافی نمی کردم کارم چین داشت. خب و الان من 2 4 6 8 10 12 و 14 رج باف زدم. خب حالا اندازه نهایی قطر کار من از اینجا تا اینجا 23 سانت شده. خب پس 2 رج آخر رو بدون اینکه افزایش بدم باف زدم و الان در انتهای این رج من 108 تا پایه دارم. خب حالا میخوایم بریم و بافتمون رو وارد دیواره کنیم. ببینید بچه ها، اگر این رو بخار ندید در نهایت کارتون همچنان یه ذره‌ش یا چین داشته باشه. حتما کارتون رو بخار بدید. خب بعد از اینکه تموم کردید بافتتون رو. خب حالا میخوایم وارد بافت دیواره بشیم. برای اینکه دیواره رو شکل بدیم میام بدون اینکه افزایشی داشته باشم میام توی لوپ پشتی این پایه اول، خب، و لوپ سوم قلابم رو وارد میکنم و پای کوتاه میبافم. خب پس یه رج بدون اینکه افزایشی داشته باشم مجدد پای کوتاه میبافم، این بار به این صورت که توی لوپ پشتی و لوپ سوم قلابم رو وارد میکنم. حتما لوپ سوم رو هم درگیر بافتتون کنید. دلیلش رو الان بهتون میگم. ببینید بچه ها، اگر فقط لوپ پشتی رو درگیر باف کنید، یعنی قلاب رو فقط وارد لوپ پشتی بکنید و بافتتون رو بزنید میشه. اما ببینید اینجا یک فاصله ایجاد میشه. برای اینکه این فاصله ایجاد نشه حتما لوپ سوم بافتتون رو هم درگیر کنید و دونه دونه توی تمام این پایه هایی که دارید توی لوپ پشتی و لوپ سوم قلابتون رو وارد کنید و پایه کوتاه رو ببافید به این صورت. خب این اولین پایه دیواره ما رو تشکیل میده. خب من این رو تا انتهای رج میبافم و چون نخم تارهاش از هم جدا میشه باید دقت کنم که تمام تارها روی قلابم بیفته و تاری جا نمونه به اصطلاح. ببینید بچه ها، به این صورت من دارم بافت دونه دونه
این پایه ها رو انجام میدم و از اینجا دیواره من شکل میگیره. فقط توی همین رج هست که ما توی لوپ پشتی و لوپ سوم بافت پایه کوتاه رو انجام میدیم. من 108 تا پایه داشتم، باید 108 تا پایه به این صورت ببافم تا انتهای رج. به این ترتیب. خب دوستای عزیزم، ما این رج رو بافت زدیم. خب حالا میخوایم بافت اصلیمون رو شروع کنیم. بافتمون به این صورت هستش که یه پایه رها میکنم و توی پایه بعدی 2 تا پایه کوتاه میبافم و به صورت عادی پایه رو میبافم. ببینید یه دونه پایه و تو همین پایه دومین پایه رو میبافم. روی پایه اول مارکر میذارم که بدونم ابتدای رج کجاست. خب یه پایه رها میکنم و توی پایه بعدی 2 تا پایه میبافم و تا انتهای رج این باف رو تکرار میکنیم. ببینید یه دونه پایه رها، توی پایه بعد 2 تا پایه بافته میشه به این صورت، به این ترتیب. ببینید یه پایه رها و توی پایه بعد 2 تا پایه میبافیم و حتما قلاب رو به صورت کامل زیر گندمی وارد کنید. یه دونه پایه رها و توی پایه بعد 2 تا پایه. در نهایت مجدد ما همون تعداد پایه رج قبل رو داریم، با این تفاوت که یه دونه پایه رها شده و توی پایه بعد 2 تا پایه بافتیم. خب اینطوری میشه. ببینید یه پایه رها و 2 تا پایه تو پایه بعدی، یه پایه رها و 2 تا پایه توی پایه بعدی میبافم تا انتهای رج. این باف رو تکرار کنیم به این صورت. خب به انتهای رج که رسیدم، پایه آخر هم 2 تا پایه میبافم. پایه یکی مونده به آخر رو رها کردم. خب حالا ببینید بچه ها، ما اینجا 2 تا پایه داریم. پایه اول رو رها میکنیم، توی پایه دوم 2 تا پایه میبافیم و همین باف رو دور تا دور تا اندازه مورد نظر و قد مورد نظر بافتمون انجام میدیم. پس پایه اول رها میشه و توی پایه دوم من 2 تا پایه میبافم و دقت میکنم که این تارهای نخم از هم باز نشه. خب ببینید اینجا فقط این که ابتدای رج رو اگر خواستید مارکر بذارید که بدونید در نهایت توی آخرین رجی که بافت میزنید کجا بافتتون رو تموم بکنید. ببینید من الان از این 2 تا پایه‌ای که بافتم اولیش رو رها میکنم و تو پایه دوم 2 تا پایه کوتاه میبافم. خیلی بافتش آسونه ولی در نهایت پترن خیلی زیبایی رو به ما میده. و من الان تو دیواره هستم، یه مقدار که بافتم بیاد بالا، این قسمت صاف و مرتب اینطوری میاد بالا و شما برای لبه برگردون هم همین باف رو اجرا بکنید. یعنی دقیقا همین باف رو تکرار بکنید و بعد لبه کار اگر دوست داشتید برگردونید، دوست ندارید میتونید لبه برگردون کار رو بافتش رو متفاوت بزنید. ولی خب به خاطر اینکه این بافت رو راحت تر داشته باشید تا قسمتی که میخواین دیواره شکل بگیره و بعد حتی لبه برگردون اگر بخواین برای سبدتون داشته باشید همین باف رو بزنید. ببینید یه دونه پایه رها میکنیم و توی پایه دوم 2 تا پایه میبافم، یه پایه رها و این باف رو تا انتها تکرار بکنید. بچه ها ببینید توی دسته های دوتایی که باف میزنیم توی هر رج تو پایه دومش باف میخوره و این میشه که پترنمون زیبا میشه و یک حالت خاصی رو به خودش میگیره. پس توی پایه دوم دسته های دوتایی من الان رج بعدی این پایه رها میشه و توی پایه دومی بافت میخوره. الان توی دسته دوتایی این پایه اول رها میشه و تو پایه دومی بافتم انجام میشه که 2 تا پایه است و در انتهای هر رج تعداد پایه هاتون هیچ فرقی نمیکنه. من این باف رو به اندازه دیواره مورد نظرم انجام میدم، بعد برمیگردم و بهتون نتیجه کار رو نشون میدم. بافت بسیار آسونیه، اصلا پیچیدگی نداره و بسیار هم زیبا و شیک میکنه کار رو. ببینید بچه ها من همینطور دارم 2 تا 2 تا بافتم و انجام میدم. این بافت وی شکل هامون به سمت چپ کشیده میشه. اگر راه دستتون مثل بافت من باشه خب به این صورت ببینید 1 و 2
یه پایه رها میشه و توی پایه بعد و تا انتهای رج من این باف رو انجام میدم. خب و آخرین پایه رو که میبافم روی این میبافم، روی این پایه میبافم. بعد این پایه اول رو رها میکنم، تو پایه دوم باف میزنم. پایه اول رها، پایه دوم. و اگر دقت کنید بچه ها، پایه دوم گندمیش اصلا بزرگتره. خب پایه دوم گندمیش بزرگتره. دلیلش این هست که ما یه پایه رها میکنیم و این گندمی یه ذره کشیده میشه. پس خیلی راحت حتی بدون اینکه بشمرید متوجه میشید که توی کدوم پایه باید باف بزنید. برای اینکه کفی کارتون استحکام داشته باشه چند روش بهتون میگم که اگر دلتون بخواد استحکام کفی کارتون بیشتر باشه میتونید انجام بدید. روش اول این هست که وقتی که دیواره رو کامل باف زدید، داخل این کفی سبدتون یه دونه تلق 1 لا یا 2 لا بذارید. کارتون محکم میشه و سبدتون خیلی منسجم میشه. یا اینکه شما میتونید 2 تا کفی ببافید به اندازه هم، وسطش رو تلق بذارید و بعد 2 تا کفی رو به هم وصل بکنید و بعد وارد بافت دیواره بشید. میتونه کفی 2 جداره باشه. یا اینکه بدون اینکه چیزی کف کار بذارید همینطوری سبدتون رو استفاده کنید. این به خودتون بستگی داره. یا حتی میتونید تخته برش خورده گرد سلا، تخت سلا داشته باشید یا از این کفی های تریکو اگر دارید میتونید داخل کار بذارید و کفی کارتون مستحکم میشه. پس روش هایی که بهتون گفتم دل بخواهی هستش. نکته‌ای که مهم هست این هست که بافتتون رو تو زاویه 90 درجه انجام بدید که بیاد بالا و خیلی دهانه سبدتون باز نشه. یعنی زاویه دهی دستتون بسیار توی بافتتون اهمیت داره. خب دوستان نازنینم، من حدود 20 سانت باف زدم برای دیواره. این به خودتون بستگی داره که چقدر برای دیواره باف بزنید. و ببینید اینجا ابتدای رج من بود دیگه. در امتداد این پایه ببینید اینجا من باید بافتم رو تمام بکنم. یعنی اینجا انتهای رج من هست که من آخرین پایه رو که باف میزنم نخ رو قطع میکنم اینطوری. خب و بعد میام یه پایه رها میکنم از پایه بعدی. خب میام این نخ رو از اینجا عبور میدم به خاطر اینکه بسته مخفی بزنم. خب ببینید از اینجا نخ عبور دادم. بعد این پایه که نخ ازش در اومده از لوپ سوم و لوپ پشتی باید قلاب یا سوزن رو وارد بکنم از اون طرف. حالا الان فضاشو باز میکنم و اینطوری حالا از لوپ پشتی میام و این نخ رو عبور میدم و بعد این نخ رو لابلای باف مخفی میکنم. خب این از سبد ما که به این صورت بافتش تمام میشه. خب حالا برای اینکه بافت زیباتر و مستحکمتری داشته باشیم شما میتونید لبه کار رو اینطوری برگردونید. ببینید لبه کار رو میتونید برگردونید. داخل این سبد هم همونطوری که گفتم میتونید یه دونه از این صفحه هایی که برای بافت سبدهای تریکو هست کفی بذارید یا اینکه به همین صورت که خیلی هم خوشگله استفاده بکنید. حتما این نخ رو جمع بکنید. ببینید یه لیبل چرمی هم اینجا بزنید، خیلی کار شیکی میشه در نهایت و شما میتونید به راحتی توی سایزهای مختلف این سبدهای خیلی خوشگل و کاربردی رو داشته باشید. امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید. من حتما باف بزنید و عکس کار خوشگلتون رو برای من بفرستید.